با توجه به قولی که مدت‌ها قبل به شما داده بودم، امروز برای شما یک دستور بسیار بسیار قدرتمند آماده کردم که در ادامه به شما خواهم گفت که به چه دردی میخوره این دستور، همراه با سوالی که در حین برنامه میپرسم و جایزه این سوال رو هم به شما خواهم گفت. پس با من در ادامه تا انتها به دقت همراه باشید. با درود و احترام و با نام و یاد ایزد دادار خدای یگانه، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی و مریضی باشید، همیشه تندرست باشید و زندگیتون پر از شادابی و برکت باشه. عزیزان، بارهای بار یه توصیه رو به شما برادرانه گفتم و این رو تکرار کردم همیشه. اگر میخواید در زندگیتون نور خداوند تجلی داشته باشه و زندگیتون پر از برکت باشه، به پدر و مادرتون و به بزرگترهاتون احترام بگذارید. احترام به بزرگترها برکت در زندگی شما میاره. خب امروز برای شما یک دستور قدرتمند از سوره تکویر آماده کردم که این خیلی محسنات داره و خیلی کاربردها داره. یکی از کاربردهاش برای عذاب ظالم هست. عذاب ظالم به چه صورت؟ شما کسی مثلا در زندگیتون هست که به شدت شما رو آزار میده، باعث شده آبروتون بره یا زورتون بهش نمیرسه یا به هر دلیلی تظلم خواهی میکنید به درگاه خدا و شکایت میکنید به درگاه خدا، اما زورتون بهش نمیرسه و او از شما قدرتمندتره. البته این رو هم بهتون بگم، این رو اگر نابجا انجام بدید و کسی مستحق اون نباشه، عذابش متوجه خود شما خواهد شد. پس یادتون نره، باید دیگه راهی نداشته باشید که به این دستور پناه ببرید. این رو یادتون نره. اگر مستحق نباشه کسی و شما بخواید این کار رو انجام بدید، مطمئناً بدبختیش گریبانگیر خودتون خواهد شد. پس یادتون نره و انشالله که این دستور رو به راه درست و صحیح انتخاب بکنید و انجام بدید. یه سوال هم در ادامه برنامه خواهم گفت که خدمت شما عرض کنم این سوال رو هم هر کی از عزیزان جواب بده انشالله اسامیشون یادداشت خواهد شد و به قید قرعه زمانی که بسته راه میانبر انشالله با امید خداوند کارش حل بشه و ارائه بشه، یک بسته راه میانبر به عزیزان هدیه خواهم داد. از درس ها و برنامه های قبلی هست. من این رو حالا در هر چند برنامه یک بار یک سوالی رو مطرح میکنم، انشالله هر کس جوابش رو بده به صورت قرعه کشی بهش یک حالا چیزی یا اصطلاحاً هدیه داده خواهد شد. پس این رو یادتون نره با من همراهی بکنید. و اما این دستور بسیار بسیار قدرتمند. اول اینکه برای این دستور شما عزیزان دهه دوم، یعنی از 10 ماه تا 20 ماه میتونید این کار رو انجام. دهه اول این کار رو انجام نمیدید. اگر خواستید انجام بدید 10 روز اصطلاحاً دوم، یعنی بین 10 تا 20 بازی 10 روزه شما میتونید دستور رو شروع بکنید. حالا من بهتون میگم شرایط اینها رو بهتون متذکر میشم و میگم که باید چه افرادی که این رو انجام میدن دوستان باید یک سری احتیاط ها رو داشته باشن. در خانه کسی که این کار رو انجام میده نباید خانم باردار باشه. خود کسی که انجام میده نباید باردار باشه. بچه کوچک در منزل نباید داشته باشه. مثلا بچه زیر 2 سال 2 سال و نیم نباید داشته باشه. زیر به اصطلاح 30 ماه نباید فرزند داشته باشید که کودک باشه در اون خونه‌ای که شما دارید انجام میدید. احتیاط عزیزم. میدونید که من در کانالم تنها چیزی که بهش به شدت توصیه میکنم اصطلاحاً سلامت شماست و سلامت زندگی شماست و هیچ چیز بیشتر از این برای من ارزش نداره. خب
زمانی که شما میخواید انجام بدید این عمل رو باید یا روز دوشنبه باشه یا روز چهارشنبه، یا روز دوشنبه یا روز چهارشنبه. زمانی که عمل رو میخواید انجام بدید لباس هنگام عمل سپید باشد. شما برای اینکه عمل رو میخواید انجام بدید سعی بکنید تو دهنتون شیرینی نذارید. مثلا مثل یه چیزی مثل موم بگیرید در دهنتون، یا یه چیزی مثلا دهنتون رو یه مقداری به اصطلاح مزهش رو به سمت تلخی ببرید. این رو هم برای اینکه میدونید بعضی از امور نیازمند یک سری پیش نیاز هاست و این پیش نیاز ها رو شما باید داشته باشید. خب صبح قبل از شروع عمل شما حتما نیت و غسل رو انجام بدید. من همیشه به شما گفتم چه بنده بهتون این رو بنویسم و بگم چه نگم، همیشه در هر عملی که گذاشتم میبایست غسل و نیت رو اول کارتون باید انجام بدید. پس این رو یادتون نره. مطلب بعدی که عزیزان باید بدونن این هست. من حالا بعد از عمل رو به دو صورت میگم. همیشه بهتون گفتم برای اینکه راحت تر عملتون انجام شه و قدرتمندتر، یک قسمتش بعد از نمازه، یک قسمت هم قبل از نیمه شبه. قسمت بعد از نمازاتون رو الان بهتون میگم تا متوجه بشید. هر بار که نماز خوندید، هر باری که نماز خواندید باید ابتدا 21 مرتبه آیت الکرسی بگید. این آیت الکرسی رو که میخواد شروع بکنید به گفتنش باید نیت بکنید برای حالا دور شدن ظالم. حالا میدونید دوستان، کسی مثلا در زندگی شما از شما رو سحر میکنه. مثلا میدونید آقا یک فردی، این رو میگم بی یقین باید بدونید، نه شک بکنید رو کسی، خدای نکرده عملی رو انجام بدید بعد بازخوردش رو خودتون برگرده. مثلا کسی هست در زندگی شما مرتب، مثلا مثل این خانومایی که حالا شوهرشون یا مثلا یه آقایی میبینی زنش مثلا یکی دور برش داره، اینا دیگه مشخصه دارن زندگی رو خراب میکنن. متوجه هستید؟ باز هم میگم باید جانب عدل و انصاف رو در درگاه خداوند فراموش نکنید. خدا نکرده اگر اتفاقی بیفته مسئولش خود شما هستید. من این رو بارهای بار دارم تکرار میکنم. پس نیت رو اینجوری میکنید برای دور شدن اون ظالم، برای از ما دور شدن و این رفع اثر و او این که از زندگی ما پاشو بکشه بیرون، این اعمال رو باید انجام بدید. مطلبی که به اصطلاح بعدی هست، پس اولین چیز 21 مرتبه آیت الکرسی رو باید بخونید. بعد که 21 مرتبه آیت الکرسی رو خوندید میاید 7 مرتبه آیه 33 و 35 سوره الرحمن یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا ما اختار السماوات والارض فانفذوا لا الا بسلطان و الا یرسل علیکم شواظ من نار نحاس فلا تنتصرون. این دعایه رو آیه شماره 35 و 33 یا معشر الجن والانس آیه 33 و الا یرسل علیکم شواظ من نار آیه شماره 35، این رو هم 7 مرتبه میخونید، با یک بسم الله میخونید. این آیت الکرسی رو هم 21 مرتبه با یک بسم الله الرحمن الرحیم. بعد که اینا رو خوندید چیکار میکنید عزیزان؟ سر به سجده میگذارید. در سجده این رو میگید یا قوی یا قیوم یا قوی یا قیوم اعوذ بقدرتک من شر ظالم ایاک نعبد و ایاک نستعین. این رو هم 21 مرتبه میگید. وقتی سر از سجده برداشتید انگار مثلا طرف روبروتون واسطه دم میکنید به سمت اون، حالا خونه طرف رو در فرض میگیرید یا خود او رو در فرض در ذهن میگیرید، چشماتون میبندید، فوت میکنید به سمت اون ظالم. خب این تا اینجا. و اما عملی که قبل از نیمه شب هست رو بهتون میگم. تا اینجا رسیدیم. اگر همراه من هستید و برای اینکه کانال رو حمایت بکنید و اگر میبینید کانال به دردتون میخوره و
شاید چیزهایی داره که در بقیه کانال ها پیدا نشه، لطف بکنید کانال رو با کمترین چیزی که درخواست میکنم حمایت بفرمایید. 2 یا چند کامنت انگلیسی بگذارید و حتما عزیزان گزینه لایک رو بزنید. این گزینه بسیار بسیار هم به خودتون هم به در دسترس قرار گرفتن این کانال برای دیگر عزیزانی که در علوم غریبه میخوان پیشرفت بکنن، الگوریتم این کانال رو حمایت میکنه و بزرگتر میکنه. البته حامی اصلی شما هستید. عزیزانی هم که در کانال سابسکرایب نکردن حتما سابسکرایب بکنن و این زنگوله رو عزیزان حتما بزنید و بذارید روی همه یا آل. عزیزانی هم که در خارج هستن میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس ما رو حمایت بکنن و خیلی خوشحال میشیم. هر چقدر کم حمایت بسیار بزرگی خواهد بود برای ما و انشالله پیشرفت این کانال. سپاسگزارم از حمایت های شما عزیزان و گرامیان. مطلبی که باید بدانید و به اصطلاح بسیار بسیار کمک میکنه به شما این هست که اعمال رو عزیزان باید درست انجام بدید. اگر من میبینید که یه سری چیز رو هی کش میدم و روش تاکید میکنم به دلیل اینکه من میدونم اخلاق ما ایرانی‌ها رو، شما 10 نفر اگر مطلب رو سریع بگیرن، از اون 10 نفر 8 نفرشون باید یه چیز رو خیلی موشکافانه توضیح. من هم سعی کردم همیشه توضیح موشکافانه بدم که عزیزان دیگه بعد حیران نشن. خب و اما عمل نیمه شب. عمل نیمه شب شما به این صورت هست که شما در یک اتاق جداگانه تشریف میبرید و در این اتاقی که تشریف بردید یک کاغذ جلو روتون میگذارید و خب اگر نام مادر طرف رو داشتید و این رو داشتید یا مثلا یک عکس هم از او داشتید خیلی بهتر، نداشتید هم اشکالی نداره، ولی مثلا نام و نام فامیلیش رو بنویسید و این رو بگذارید جلوی روتون عزیزان. وقتی گذاشتید جلوی روتون شروع میکنید. ابتدا همیشه بهتون گفتم 14 صلوات مخصوص و 14 استغفار همیشه ابتدا و انتهای اعمال بخونید. لااقل 14 صلوات مخصوص ابتدا و انتها بخونید و 14 استغفار رو اول کار بخونید. قبل از اینها همیشه اسراف اول انجام بدید، بعد تحسین انجام بدید عزیزان. در مورد اسراف تحسین هم دیگه زیاد در برنامه در کانال صحبت کردم، برید برنامه خاص اسراف تحسین رو حتما ببینید. پس اینا رو که انجام دادید عزیزان، اون عزیزانی که چاقو دارن هیچی، چاقو ندارن هم اصطلاحاً هیچی، ولی چاقو داشتید چاقو رو یه جور بذارید لبش به سمت خودتون باشه. این چیز لازمی برای این عمل نیست عزیزان. من بهتون بگم چه داشته باشید نداشته باشید عمل رو میتونید انجام بدید. حالا داشته باشید بهتر، نداشته باشید هیچ مشکلی نداره. خب شروع میکنید به چه؟ زمانی که اسراف خوندید، تحسین خوندید و اینها و 14 صلوات و استغفار و اینها رو انجام دادید، ابتدا عزیزان 7 مرتبه سوره قدر رو به خودتون میدمید. 7 بار سوره قدر رو به جز تحسین و اینها به خودتون میدمید. بعد از اینکه این اصطلاحاً سوره قدر رو 7 بار به خودتون دمیدید، ابتدا 1 مرتبه سوره قاف میخونید. این سوره قاف رو که خوندید، بعد از اون میریم سراغ سوره تکویر. سوره تکویر عزیزان زمانی که میخواید بخونید، اولا بسته به شما هست که سوره تکویر رو باید چجوری بخونید. من بارها در مورد اصطلاحاً سوره تکویر توضیحاتی در خود حالا لایو ها و اینها دادم، ولی اینکه باید چجوری این رو بخونید الان بهتون میگم. نگاه بکنید شما سوره تکویر رو معمولا حالا میتونید 41 مرتبه بخونید، میتونید هم 21 مرتبه بخونید. سوره تکویر رو وقتی که خوندید میرسید به پوزش میخوام آیه شماره 20. آیه شماره 20 این هست: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ذی قوة عند ذی العرش مکین. این آیه رو
7 مرتبه تکرار میکنید. این آیه رو که تکرار کردید، حالا میخواید نیت سردی بکنید نسبت به اون فرد، نیت دست کشیدن از سرتون میخواید بکنید و در اینجا از خادمین سوره تکویر و خادمین حضرت جبرائیل، چون این سوره این قسمتش ربطی داره به حضرت جبرائیل، اونی که داره توصیف میکنه میگه اندز عرش المکین، اون حضرت جبرائیل هست. و میدونید که حضرت جبرائیل اگر که فکر میکنید فقط ملک وحی، بسیار اشتباه میکنید. ایشون قدرتمندترین ملک هستن در قهر بودن و ملک قهاری هستن، یعنی قهر کار به اصطلاح لشکرکشی اون انجام میدن. شما وقتی که رسیدید به این آیه 7 مرتبه این رو تکرار میکنید. این رو که تکرار کردید، قبل از اینکه ادامه سوره تکویر رو بخونید نیت میکنید ای خدام این سوره و این آیه فلان کس رو از زندگی من سرش رو مثلا کم بکنید، سایش رو کم بکنید، از دست از سر من برداره. نگید بری بمیره، این حرفا رو نزنید خواهش میکنم. اینا حرفا رو اگر بزنید بدبختیش رو زندگی خودتون برمیگرده، بعد اون موقع از دست من کاری برای شما بر نمیاد. بگید آقا دست از سر من بکشه، بره دست از سر من بکشه، سرد بشه، این ظالم از من دست بکشه، اصلا دیگه من تو فکرش نیام، حتی تو شب تو خوابش وحشت بیاد که دیگه دو سر بر من نیاد و اینها. حتی کسانی که پول از کسی طلب دارن و او فردی است که به شما ظلم کرده، میتونید این رو اونجا براش این نیت رو هم بکنید. پس یادتون نره، میتونید 21 مرتبه سوره رو بخونید. در هر بار که به آیه رسیدید 7 بار باید آیه رو تکرار بکنید. خب بعد از این که این رو خوندید عزیزان، حالا این دستور چند روز هست عزیزان؟ دستور 14 روزه است. این دستور رو هر روزی که شبش این رو خوندید عزیزان باید فرداش صدقه بدید. دیگه بستگی به امکان خودتون داره که چقدر صدقه بدید، چجور صدقه بدید و کفاره عملتون رو بپردازید. خب عملتون تموم شد. شب که میخواید اصطلاحاً از اون اتاق خارج بشید، باید در اتاق خاص باشه، نه باید جای باشه که همه هستن. میخواید قبل از اینکه از اونجا خارج بشه، یادتون نره حتما تحسین خروج بکنید. تحسین خروج هم این هست: 7 آیت الکرسی، 7 معوذتین و 7 سوره کوثر. این رو به خودتون بدمید و از اتاق خارج بشید. اگر در اون اتاق بتونید 7 شب بخوابید، بسیار بسیار عملتون قدرتمندتر خواهد بود انشالله. که عزیزان و دوستان این عمل رو به عنوان کسانی هم که میخوان از این عمل انصراف بدن، میبایست 7 سوره توحید بخونن. 7 سوره توحید رو بخونید و یک بار هم سوره تکویر و 7 هر باری که خوندید 7 مرتبه میگید انصرف و انصرف و انصرف و دست از این عمل کشیدم. هرچی به واسطه این عمل وارد زندگی من شده بود و هر بندی بند اتصال من شده بود از بین بره و پاره بشه و من از این عمل منصرف شدم. پس انشالله عمل رو عزیزان به درستی انجام میدید. باز هم تکرار میکنم این عمل رو نرید برای کارهای بد انجام بدید. فکر میکنید کسی همینجوری جلو خودتون تصمیم میگیرید ظلم کرده یا برید تلافی در بیاد. اگر چیزی باشه که به ناحق باشه، اثرش رو زندگی خودتون میاد و شما رو بیچاره میکنه. من الان از من گفتن، من برای عمل درست و ظالمی که مستحق خداوندی باشه که او میداند اجازه این عمل رو دادم. ولی کفاره رو بدید عزیزان، کفاره رو ندید اثر برمیگرده رو زندگی خودتون، از گردن من ساقطه. خب حالا برسیم سراغ سوالی که بهتون گفتم در اول برنامه. این سوال رو به اصطلاح از شما خواهم پرسید. من در برنامه ها یک به اصطلاح لشکر رو بهتون گفتم. یک لشکر مال از بین بردن عفاریت هست. این لشکر در کجای قرآنه و به اصطلاح یکی از اون بزرگوارانی که نامش رو بردم نامش چه هست؟ پس لشکر رو بنویسید. نام اون بزرگواری هم که جز سردمداران بزرگ این لشکر بود رو زحمت بکشید برای من حتما نام ببرید، در کامنت ها بذارید. من کامنت ها رو انشالله شخصا نگاه میکنم، نام ها رو یادداشت میکنم، پاسخ های درست رو بعد انشالله به قید قرعه حتما برای شما
بسته راه میانبر رو 1 رو انشالله بعد از اینکه انجام شد خواهم داد و به عنوان هدیه به عزیزانی که برنامه رو دنبال میکنن به همراه همیشگی کانال هستن. امیدوارم که در پناه دادار باشید. کانال لایو ماورا رو هم عزیزان حتما این آیدیش هست و بر روی تصویر هم میاد، این آیدی رو حتما بزنید و کانال رو به اصطلاح به مرز حد لایو برسونید که در اونجا پرسش و پاسخ رو انشالله شبا داشته باشیم. از اینکه با ما همراه بودید و همراه هستید سپاسگزارم و تا برنامه بعدی و آموزش های بعدی، لایو بعدی، دادار پایدار یار و یاور شما گرامی.